السلام علیکم. صبح تمام شم بخیر. امیدوارم که قد جان جور اوقات خوش و دانی پر از خنده در هر سری دنیا که هستین یا روز پر آغاز کرده باشین یا گلوی سه روز شم تیر شده باشه در خوشی انشاءالله. سلام و احترامات از مرا قبول کن. دوستا، زندگی انسان امی تاریخ بشر دیروز پریروز هر غید را که تو خنی پر از درس پر از عبرت. در یک آزرگی مسئله مستا مگا آدمای عقلمند از دیگرو یاد میگره، از تجربه دیگرو یاد میگره، لیکن آدمای بیعقل، آدمای جاهل، آدمای ابلا بلی خود تجربه منه. از وقت خورم ضایع منه، توانایی خورم ضایع منه. وقتی مو گید گوشه خود تو خنی بسیار کلوگ بایه که مو از اونها یاد بگیری. در قرآن مگا فاعتبروا یا اولی الابصار، این کسایی که بصیرت یا بصارت ترین عبرت بگیرن، از دیگرو عبرت بگیرن. بخشش باشه. ما امروز یک نقل رازکدنی را برای شما بنم. این نقل طرح است که انشاءالله هم تارای دل شما را شور میده، دل شما را تازه منه، هم زنگ دل شما را انشاءالله پاک منه. امروز نقل یک یتیم زوزات فلسطینیه. این یتیم زوزات از همت خو، از شوق خو، از کوشش خو از کجا تا کجا میرسه که شما هم حیران میشین. این نقل در یگو زبان دیگه پدا بزدی در اردو نوشته شده. نقل اردو را بز ما برای شما در آزرگی تبدیل کردم یا ترجمه کردم. یکو کس دکتر محمد خانی این میگه که یک روز در لب سرکی گو جای در من موتر خوششته بودم، یک زوزادی 15-16 ساله، یک خشک لاغار که از قاف سرشی تا قاف پاشی معصومیت مبارک، بسیار در عاجزی و کمدلی پیش محمد پرسان کرد که شیشه موتر تو صاف کنم. مگه ما هم سنی معصومیت ازی که سیل کردم سر خورا همی تر در رضامندی سال دادم که اره صاف کو توره نگو تو خلاصه سر خو سال دادم. ای زوزاد اموتر در شوق، اموتر در توجه شیشه موتر صاف کرد که بیخی از خاطری امدو شیشه موتر کل موتر جلس مکرد. مگه ما هم دل ما خوش شد، یک $20 در قاف الغیزی ایشتم. همی پیسه را که در قاف الغیزی ایشتم می بیخیستر چی کد؟ $1 تو از امریکا هم ده؟ وقت مره از امریکا هم دم. این زوزات بسیار در شوق گفتم تر موشه که در جای امزی پیسه صفایی ما یک چند سوال درباره یونیورسیتی های امریکا است تو کنم، هم پیسه خواپس بگر هم سوالا از مرا جواب بدی. ما است تو یک چند سوال درباره یونیورسیتی ها و دانشگاه های امریکا منم. مینی گپ زدونی از این زوزات یک قدر ادب بود، یک قدر شایستگی بود، یک قدر وقار بود که بیخی مر مزه داد. ما بچه رو گفتم بیا من موتر در پالوی میں بشی که اردوی مو خوب نقل کنی در تفصیل. بچه آمد سیٹ پیش روی در پالوی میں شیشت با مجرد که شیشت ما پرسان کردم گفتم چند ساله ای؟ اگر کوٹگی بود خود زوی چند ساله ای؟ گفت ما پرسان کردم که چند ساله ای؟
زوزات گفت ما 16 ساله‌ایم. بخشش باش حالا گای گلون ادم مزاحم مشه، از شما بخشش میخوایم. ما گفتم والا دیگه یا در کلاس 10 میخوانی یا 11 میخوانی که 16 ساله. زوزات گفت نه ما گریجویت کدوم، گریجویت هستم، گریجویشن کدوم، یعنی صنفی 14 را پاس کدوم. ما بیخی حیران شدم. ما گفتم ایدر چطور میشه؟ همین یک نقل از خود من یاد میاد. مو کسا کی قد از ما در پرایمری اسکولی مریاباد اسکولی مرقلم میخوان. ما کلو لایق بودم از سیوم مرم تمامی ماسترها. یک ماستر راجا صاحب بود، خدا اور بیامرزه بچه نامش قاید اعظم اشتد. امون تا بلند بودم تر کولیه قرقولی سرم کد. مرا برد در کلاس 4 شن یا در 2 بودم کلاس 3 شن. یگو دنا ماستر بود تیڈی مگفت انور نام داشت که طارق نام داشت. او بچکچار کلو بیخی بدرقم ٹھپ مکد. مر کی برده دو کلاس شن. ما کی ماستر دیدم یک قز ترس خورده دم که گریار شروع کدم نه. او قز گریه کدم آخر نه. بابیم پیش مجید عبدالله جان خدا رحمت کنه بابیم اونجا اوتل داشت. خوب پس مردما پرسان کد رفت گو کس سر سایکل رفت بابیم رو کوی کد. بابیم که ما دار چی گزاری کد. گفتم نه بابای ما دهی کلاس نمیشم. خلاصه دیگه از ترس ماستر لیکن ٹیچر باید چی رقم باشه که ما از ترس دو 1 سال خود ضایع کردم. پس کی دم کلاس خود خوشیشتم. ماستر بابیم رو گفت یار چیز را یاد داره. گفت از دیگه کلاس لا یک بلوک یاد داره که کتاب پیش شمیلی اون تو فر میخوانه که چیز بود. خلاصه ای دا قول هم تر تذکر دادم مو کسا کی قد از ما کلاس فایلو بود. مو کسا کی از ما یک کلاس پیش بود اسکول د کلاس ماستر کی کلو ټپ مقدمه خواندم نه تمام دیات چه انشاءالله. ما مگه زوزات پرسان کردم کی تر چطور میشه تو در 16 سالگی گا 14 رو پاس کردی؟ زوزات گفت ما همیشه در نمبرهای خوب بسیار کلو خوب نمبر میگرفتم. امی استادای ما می ټیچرای ما چندین کلاس مرا ټوک دلجی کرد. من بخی ایران مندم. گفتم دیگه این چیز کار مونده که تو یک لایق بچه هستی 14 هم در این عمر در این رزگی خوب پاس کردی. زوزات یک کم مکس کرد. بعد از اون گویا شد ما 2 ساله بودم که بابی ما یا آتے ما فوت کرد. آبی ما یا آئی ما یا ایکی ما دیگو خانه کار منا دو خانه نان ما نزوار پخته منا. ما قد خوار خو ما قد آغی خو هم اردوی مو کار منه بیلا خرجی روی روز خور مو پورا منه. البته ما شنیدم که امی اسٹوڈنٹی ٹیلنٹڈ امی محصلین لائق را دا یونیورسٹی های امریکا اسکالرشپ یا بورسیه میده. من بخی کلو شوق دارم، بخی کلو ارمان دارم که برم در یگو یونیورسیتی امریکا درس بخوانم. ما پرسان کردم که یگو کس هسته دیست تور بگیره، یگو کس هسته که تور کمک کنه. بیچاره اخیزه بس خندی کد که گفت غیر از خود ما دیگه هیچ کس نیه دیگه. منم بخی وقتا گرفت خانه چمای ما پراو شد، دل ما در چقدر سوخت. گفتم بیا که نان بخوری، بیا که نان بخوری، بس سری نان نکه، نان خوردو هم نکل منی. ای بچه شرطشت گفت ما در اون صورت نان مخورم که پسنه شیشه موتر خورم بیلی که ما صاف کنم. این شما اندازه کن که نان مفت رही بچه خوش نداشت و ما درس اینمی قصه که ما منم خالی درس خالی سبق یعنی خوش نداشت که بس هم نان مفت بخوره. $20 کو ماش قدر دادم لیکن اورم گفت مر پس منطور پس میدم مر دوباره یونیورسیتی های امریکا معلومات بدی کوئی نالم ما که بری نان اردوم شد مگه بیل اول ما موتر صاف کردم پسنه شیشه شد پسنه شیشه رم گرفت امو تر جلجلی کرد. ما خندیده اجازه دادم دیگان رفت موتر بسم خوب شیشه رو صاف کرد خوب جلجلی کرد. وقتی که مو در هتل یا در رستوران رسیدی عزت نفس ازی بچه وقار ازی بچه غیرت ازی بچه قابل دید بود قابل تحسین هم بود.
یگو خوراک را خوش نکد تزمینو کی مر بگو ما نزیم خورم ما مار چیز کی ما فرمایش کردم دبلیم زو قناعت کرد گفت خوراک از مرا پارسل کو، یعنی خوراک از مرا دخلتا بند کو که ما برای آبه خو، برای خوار خو، برای آغه خو، برای وابه خو، آغه خو ببرم. ما دا قبضه دویزی بچه اندازه کدم که یاره خو انگلیش ازی انگلیسی ازی بسیار قدر خوبه و امی بچه انتر بسیار با استعداد مو دا کوئٹه با صلاحیت مگی با استعداد رمو با صلاحیت مگی که این بچه بسیار با صلاحیت و با استعداد استا. خلاصہ سر نان گپ شپ کردی بازاردوی مدعی نتیجہ رسیدی کی ای بچہ اسناد خورا یا سرٹیفکیٹای خورا یا کاغذات خورا میاره و ما هر چی که از دیست ما دا وقت کمک نم. بعد از کوششای چند ما کامیاب شدم ای بچه را دا ایگو یونیورسٹی امریکا داخل کردم یا شامل کردم. چند روز بعد از طرف بچه تلفون آمد کی مو تمام خانوار از خوشحالی اج گریخ گرفتن نمیتنی. خب 2 سال بیله تیر شده بود بچه د امریکا رفت خان 2 سال بیله تیر شده بود که نیویورک تایمز درباره امزی بچه یک رپورت یک مقاله نوشته کرد، یک رپورت نوشته کرد و نوشته کرد که در دنیا کمسنترین ماهر ٹیکنالوجی، کم عمرترین ماهر ٹیکنالوجی یا کمسنترین متخصص ٹیکنالوجی اینمی بچه ہے و درباره خوب در تفصیل هم نوشته کرد که بچه دست کجا هست چطور هم ده یک رپورت مفصل چاپ کرد. این خبر را که خواندی ما که تمام خانوار کو به خدا راستی شما ایگو کس شما کمک کی نگو ده ایگو جای برسنه این خوشحالی رو بس شما سیل کنی یار این خوشحالی مگه مو از خوشحالی بخی او دیده مو سیل علی رئیش خاتون مزبست که خوش شد برای ایکیشی برای آبیش قداغیش برای ایکیش قد خوارشم ویزا جور کد بچه ریچ خبر نکد اونار تشکی تمام ٹکٹ مکٹ چی جور کد اونار دا امریکا کوئی کد بچه را کد بیا بوری ایرپورٹ ایگو کس مایا وقتی بچه دا ایرپورٹ آبی خور قداغی خوی تر بی بلغا وش کد نا مگا بیخی زبان گویی شی بند چدد این دان مان چو گبزدو زیاد چی رفتد خری تو هم کد لوک لوک هرچار طرف نہ گریہ میں تنیست نہ خندہ میں تنیست. یک چند وقتا تیر شد مگه ما قد خانوار خود خانه من اولیش من خانه ششته اوش مثلا برو شد تونم که امی بچه هم دا امی کلان آدم امی درو موتر را صاف نزود برشتم برو که عمر که تو خیال کلان آدم یاد تو چرا موتر را صفایی منه نکو موتر را صاف نکو بیا دا خانه بچه سر خوشیو گرفته خنده کرد بود بیل که ما موتر تو صاف کنم تاکہ ازیاد من نہ رہا کہ ما چیز خیل بدم و تو مرا چیز خیل جوڑ کری. ای با ہمت اولاد ای با ہمت بچہ ایک بچے فلسطینی فرید عبدالعالی اسلح کہ امروز دا ہاروارڈ یونیورسٹی یک نامتو یونیورسٹی دنیا ہستا امی بچہ یک استاد بسیار نامتوی دمزو یونیورسٹی و یک سائنسدان قابل فخر است اور امی نقل رکی علما کنجقش منقد ترجمهش دا ازرگی کدم نا اینمی نقل دا سوشل میڈیا یا عربا یک قدر مشہور ہے یک قدر چلیدہ کہ بچہ بچے عرب خبر ہے خصوصاً فلسطینیہ دوستا میں نزی نقل کلو در سایوش خودون شمبرکن ما فقط دو دنیش مگم یا گمی کی همت حوصله نه یا گوار یا دیگه چه ما ازی پالو شروع بنو اول امی توقن کی امی غربت کی بے وطنی را مگم غربت غریبی بے پیسگی را مگم ناداری را مگم و محرومی ہر چیز قدم یک انسان را رای شمیگ را نمیلا که قدم بال کنه رای قدم شمیگ را رای پیش رفتو شمیگ را مگر روی بروی ارادہ روی بروی حوصلہ و ہمت وہ دیوال تکیہ نمیتنا ہیچ دیوال تکیہ نمیتنا ہمت ازی مرتکہ رسیل کن
خاتون چې اردو شي یک یتیم بچه را د امریکا د یونیورسیتی داخل نه امروز او بچه در کجا رسیده. شما هم یک اولاد بے پیسه یا یتیم را دیس چی گرفته میتنی و قومه به خدا هیچ کس هم پیسار نبرده، هیچ کس خط خو پیسار در قبر نبرده. زوستون از مو ماشاءالله بسیار استعداد داره. مو میتنی که خدمی تر کمک کو همین ناداری هم جی زوستوره، محرومی هم جی زوستوره شکست بدی. یکو روز انشاءالله ما نقل شکردخت جعفری دم خنجغه شمونو مو هم اولاتای با استعداد کلو داره، مو هم الگو کلو داره. کلو تفصیل کرتا ایجیگی ننم شخ ننم همی قصه را خودون شما مو فهمین که من ازی قصه چی درسا آیا. مو کی کیر داره، مو شکردخت جعفری داره، مو علی رضا ابراهیمی داره، مو زکی خدا دادی داره، مو یعنی کبرا داره، یعنی دختر کی ال استرالیا دو دره دختر د فوج کلان افسر آشده، یک بچه در نروی د نیوی کٹا افسر امی تر یک بلوغ اولاد آیا کینیڈا امریکا در تمام دنیا. امیدوارم که امی درس بره خودن شم بره اولادای شم یکو کمک همت بیداری جور کرده باشه.